خیلی خوش آمدید. فارسی بگم فارسی مفهوم. بله بله شما اشعار فارسی مقاله حضرت علی را چیز ہے کوئی دانے میں لیکن ملاقات میں چلتا مجموع تقریب منتشر داشتید خیلی خوش آمدید. لطیج ہے مسائی ہے جمیل حضرت حلیفہ ہے دعوت ولیدہ ما وقتی شنیدیم حضرت علی تشریف آوردید خیلی خوشحال شدیم. وجود حضرت علی مغتنم هست برای هم پاکستان هم برای جامعه اسلامی. ما خیلی خوش اومدید. دوست فرمودید. علاقه‌مندان به شما هی زیادتر دارن میشن. چون شما روزی از روزگاران پرچم مبارزه با خرافات رو بلند کردید. از توفیقات الهی فقط خالفک کثیر فی ذلک. ولی الان که وَقَمِّلَ فِيَةً قَلِيلَةً غَلَبَتْ فِيَةً كَثِيرَةً بِإِذْنِ اللَّهِ بِحَمْدِ عزیز صاحب ہم لوگ عزیز آنے گرام کی صحبت بھی کرنا کہ خداوند عالم 4 دفعہ دفعہ حقاً علینا نصر المؤمنین ان اللہ لا یهدی کید الخائنین ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا و دیگر جامع فرمایا کہ یہ کلو نام کا غالبات ہے انشاءاللہ تائید خداوندی و دعائے حضرت امام زمان امرا باشد لا ينبغي التباغض صاعدا الطريق واقعی خفیدہ قوانین دارن کہ لا ينبغي التباغض اذا صاعدا الطريق وہ بدر داری ہے ماشاءاللہ بله بله خیلی خوب بله بله اصحاب بله چیز است من خیلی محبوب شده با امریکا دوستان آقای قاضی هم در بودن و مولانا سلیرات کو آقای شیرانی و تمام صحبت آقای همه شیرانه بود اینجا بگیرید. ولی میخواستیم ولی آقای قاضی اجازه نداد. بله نه خیلی فضایل داره این جگہ تقریبا اسم با مضمہ دارا التقریب بین المذاہب الاسلامیہ مارجا مجھے مضامہ غزل زمان کہ ای کے تقریب بین المذاہب الاسلامیہ لیکن امامی قائم تقریب بین الملل جو کنم چه دور داری من گفتم کہ ای دور آدھا جبکہ ملاقات دیگر مذاکرہ و مقالمہ خداوند عالم در قرآن میں فرمایا کہ یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم الا نعبد الا اللہ ولا نشرک به شیئا ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ ہمیں اساس قرار دے دیں بنیاد قرار دے دیں. خیلی صاف و پاک گفته بیایید. اونا میگویند که اسلام دین تشدد است و دین دهشتگردی است و فلان است. من گفتم اونا مفهوم جهاد نفهمیدن و اونا برسونه فلسفه جهاد چیه؟ اوذن للذین یقاتلون بانهم ظلموا وان الله علی نصرهم لقدیر. ما دفاع میکنیم غزوات اسلام یا چیز میکنیم. ہم ابتدا کفار کردن مشرکین کردن پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دفاع کرن و این آکاس اخلاقا رواجا قانونا ہم مضمون رہا عرفاً تاریخاً انگلیساً آمریکاً هر کار گیرید میگن ما منتها با آمریکا و انگلیس مشکلش اینه که اونها جنگ میکنن. این تشدد حل مسئلہ نہیں زیادہ ہے یہ دیگر مسائل جنم نہیں دیتا از اون به هر حال دفاع عقلانی و درست از المجاهدین یکی از خصوصیات حضرت علی که انسان یک آموزه دینی رو بدونه چگونه دفاع بکنه و ماهیت شناسی و فلسفه‌اش رو ارائه بکنه این از خصوصیات یک عالم روشنه. ہم توفیق الہی استانا بس ان النفس لامارۃ بالسوء الا ما رحم ربی نردوام دارت بدرک بنماز ابو اللهم لا تقلنی الى نفسی طرفت عین.
फाका بس این توفیق الهی است آقا حضرت است حالا شما فارسی رو کجا یاد گرفتید؟ اینجا که بنده نجب بودم سالا اونجا فارسی هم چیز میشه نجب فارسی میدونست برای فارسی ولی اکثر علما اون آقایون هستند در فارسی و اگر عرب هم هستند ایشون دیگه فارسی بلد هستند ولی خوب یاد گرفتید اونجا چون جو فارسی غالب که نبوده تمامیش بله نمی‌دونم اونجا بودم عربی و و در مملکت خودمون قبل از اینکه به نجف برم اون مغلستان و بوستان سعدی و کریم و چیزا و این عطارش همه این هم مضمون هستند از حالات پاکستان ایشون میگن که با ایشون برسونه که اوضاع پاکستان کی طوری من گفتم این مضمون هستند الحمدلله حالا ما مبتلا هستیم به چند حوائق و ممانع و دیگر مسائل و شدائد یک طرف وهابی است نصاب خوارج که زور بیانشون این است که وهابی افضل است یک نفر کتاب نویسته خلافت راشدہ نام اون میگوید که علی از خلفای راشدین خواهد است یا اونجا نعرہ میزنند خرباز خارجیہ حق چار یار گفت این سه تا که بر حق هستند علی از کجا یعنی اون نعرہ راشدین تقلید میکنند و اون حضرت امیر علیہ السلام تھا از خلفای راشدین خواهد اون طرف این تصور این طرف کے ماں باید دار ذاکر دار ملنگ دار اون نعرہ شونا تقابل علی و خدا نہیں خدا پوچھا بس علی بزرگ خدا مومن علی امیر المومنین واللہ المؤمن المؤمن یہ نمی بامان کہ وہ مومن جے بچے مانا و ان مومن بچے مانا علی اللہ در کلمہ نہیں گویا علی ولی اللہ فندق تیرے نعرہ بھی دانو علی اللہ وہی علی اللہ ہم سامتا دارے این طرف این مصیبت ہے وَإِنَّ الْغُلَاةَ شَرٌّ مِنَ الْيَهُودِ وَالنَّصَارَىٰ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا این داخلی اوضاع ما ہمیں طور پر ان اکثریت مردم ہمیں طور اقدون عمیرہ مردم رادانا مشرک بھی چاہیے بندر حقائق بندر آماد موت وقت ہے کہ ما علی را امام بھی دوں وقت ہے کہ ما اہل بیت را چیز میں ولی و خدا بھی دانے حالا حاجت نماز چی حالا ضرورت چی اگر بروزہ و نماز و دینا بجنب میرے فائدہ ہے اقرار ولایت علی کی این مردم را چیز کردن در عمل فاسد در عقیده مشرک از پاکستان بهتر گذشته نشده الحمدلله خیلی تغییر شده الحمدلله بسا و مسائی علماء حق و تقریر و تاریخ و درد و تدریس و خیلی اوزار شده حالا مشخص شدن این متدینین هستند این لاوالی هستند این غالی هستند این مومنین هستند این موحدین مرزها مشخص شده بله الحمدلله یک انقلاب فکری و ذهنی پیدا شده بین مردم اولا که من در سنه 1965 کتاب شرح عقیده شیخ رضوق را شرح نوشتم آسن فوائد فی شرح الحقائق بدون حضرت عربی جو نے کہ خدا خالق است و رازق است و توحید بچاری سما توحید ذاتی و صفاتی و افعالی و عبادتی اول ایران کے من کردن گفتن این مرد جیب است از نجب آمدی و میگوید اللہ خالق است خدا رازق است خدا محیی و ممیت است این کار کہ حضرت امیر میکنند خدا جگہ این اول ایران لیکن اون وقت این بود عالم اندر 48 سال گذشته اعتراض بر توحید بله توحید حالا همیرا مردم نمیشناسند خدا چی میکند و مولا علی چی میکند گفتم 14 قرن گذشت و شما اینا نفهمیدید که عقیده ما چیه علی را امام بدانم یا خدا بدانم خجل میشم اونجا مگه علی اللهی هم داره دارم ولی این بلند آگه هستن نه نماز نه روزه نه چیز و نه فلان و همین بس کما میدانم گویند عباد نماز ما همین است روزه ما همین است عبادت ما همین است هیچ بلکه بعض یاد که منکر وجوب این چیز منکر وجوب این چیز است با اون اشخاص مبتلا نماز چی نماز کے قاتلان امام زنان میخوان روزہ چی فلانے جگہ روزہ دار فلانے جگہ روزہ دار
بله این بود وهابیت هم با شما مخالفت میکنه اونجا. بله خیلی بنده در رادیو اونا کتاب نوشتم کتاب هابر کے نوشتم یہ جو کتاب نوشتا بودن قبل ولادت بنده آفتاب هدایت در رد رفض و بدعت و خیلی آمد چاپ شده بود و در تقام رفوق و می گفتن که شیعه نمیتواند کتاب روزی قیامتی جوابی کتابی بنده در جوابی دو جلد نوشتم تجلیات صداقت و جواب آفتاب هدایت حالا 4 سال میشه کوئی بار چاپ شده و تقسیم شده با حکومت میمون کتاب را ضبط کنید مظلم را هم چیز درون خام چیز بے بندے پر درون چیزی جی زندانی بکنید لیکن من گفتم شما این چیز تقاضا میکنید شما همه جمع بشید و جواب کتاب ندید الحمدلله ما تقریر میکنیم سنت همه نصاب و خوارج گفتم که تا مادام که این کتاب آئے خودتون را دریافت نکنید آتش نزنید این جواب نمیتونه جواب میدن همین طور یا کتاب در مسئله امامت و خلافت کی غیر مسئله امارت العرب در مسلمان کا ترجمہ اس بات و امامت الائمۃ الاطہار فی ذوی العقل والاخبار والآیات واليوم عربیه نه در خود ولی اسمش عربی دیا اسمش همین طور کی اسم کتاب ہم در 2 سطر میمون گیا حسن الفوائد فی شرح العقائد همین طور اس بات و امامت الائمۃ الاطہار فی ذوی العقل والحیات والاحکام تحقیقات الفریقین اول حدیث ذکرین آخر تصویر خدمت شو رسیده بودن چند بار ملاقات حفظ و مدام بدانه دارم مردم همه خوشحال بودن اینجا میان این متصل نیستن یکی بود البته اون سمی الحق ولی بعضم خوب شد نه اون حالا خوب شد ما وقت دارم بسم الله الرحمن الرحیم من هم تشکر میکنم از حضور حضرت علی در ایران به شکل عام حضورتان در قم به شکل خاص و افتخاری که دارید به این مجموعه به شکل اخص و به حمدالله حضرت علی راهی رو گشودید در پاکستان که حالا ثمرات اون رو الحمدلله با چشم خود می‌بینیم. چون من یادم شما روزی در پاکستان تنها بودید و آثار این تنهایی هم گاهی در قم نمود پیدا می‌کرد، یعنی تنهایی اونجاتون به اینجاتون هم گاهی سرایت می‌کرد اخبارش. ولی به حمدالله فضاهایی که ایجاد شده به برکت علمای پاکستان، علمای ایران، علمای شیعه و پاره از علمای اهل سنت، برکت علامه ساجد مدنی که اونجا تشریف دارن، فضای اطلاعیه‌ای آماده شدن. امروز می‌بینم با شما دوستان از هر طیفی همراه هستن، از هر طیفی همراه بودن با شما الحمدلله ما خیلی خوشحال کننده. شما حسن سلیقه دارید، یک حسن حافظه دارید، دو حسن تحلیل و حسن نکته پردازی و پاسخگویی و تبیین علمی دارید، سه اینها رو کنار هم که جای بدیم باید از شما یک شخصیت مصلح بسازه که الحمدلله از یک طرف با وهابیت شرور بی‌عقل در واقع در مبارزه هستیم، از یک طرف با احیانا اندیشه های غلو آمیزی که با شیعه گری سازگار نیست در مبارزه بودیم. اینها خط روشنی است که شما به همدلان داشتید. امیدواریم که بشود ارتباط بیشتری با ایران، با قم، با علوه‌ها و فضلا. خوشبختانه در قم هم ما خدمت فضلای پاکستانی که میرسیم یک جنب و جوشی در میان فضلای پاکستانی رخ داده. این جنب و جوش رو من از این جهت میگم که نهضت ترجمه کتاب‌ها به اردو اوج گرفته. تشکل پاکستانی ها زیاد شده است، تشکل‌هایی رو به خصوص تشکل در سایه
مرکز جهانی من دیدم تشکل‌های اونجا و تشکل دیر مجموعه خود دفتر علامه سید ساجد نقوی و تشکل‌های دیگه. تحول دیگه‌ای که بین طلاب پاکستان و طلاب انسجام فیما بین هست. این انسجام هم خیلی خوشایند است. و از همه مهمتر این که طلاب پاکستان به سمت علم و دانش و تحلیل و تبیین علمی رویکردی پیدا کردن و شاید این تحول را هم بشه و تحول مهمی برای علما و فضلای پاکستانی مقیم ایران و قم به خصوص برشمرد این که نگاه تقریبی پیدا کردن. مرتب در تماس هستن با مجمع تقریب و آقای نصیری یا با قم که یک فضاهایی رو، یک ندوهایی رو غیر از شما کسان دیگه هم با من در تماس هستن که بنا دارن که ندوهایی بگیرن و کارهایی بکنن و خلاصه میشه که پاکستان الان در یه وضعیتی است که شیعه اونجا داره ابتکار عمل رو به دست میگیره در ایجاد وحدت، در ایجاد دین عقلانی اسلامی و خرافه زدایی و قدردانی از علما که اونجا از جمله حاجی آقا که به هر حال نام و یاد پاکستان بدون اصلاح در پاکستان بدون ایشون نام و یاد غلطی. امیدواریم انشاءالله حضرت رو خداوند عمر طولانی علمای اونجا را، فضلای اونجا علامه سید ساجد نقوی رو که حق بزرگی واقعا داره در پاکستان نمیدونم اون مصاحبه حوزه را خدمتون دادن آخرش. بله اینجا چه برنامه‌ای داشتید در قم؟ من اینجا آمدم روز چهارشنبه شب چهارشنبه روز پنجشنبه جب اینجا پروگرام داشته من در فقیه‌یه پورا چیز کرده من حافظ حسین من یک شعر دفتر اقبال نوری در اردو است گئے دن ہمیں چھوڑ دے حضرت علی فرمودے کہ وقت کہ من تنہا بودم لیکن حالانکہ ہم دلوں کو باقاعدہ پڑھے گفتم گئے دن کے تنہا تھا میں انجمن میں جہاں اب میرے راز نہ اور بھی ہے ہمارا یہ بدر صبر بودر علماء کرام و درون چیز نشست گفتم بحمداللہ ہمیں اور فرمائے یک نفر اونجا کتاب نبی کی تفضل علماء امامیہ در اسلام آباد راجی بندن جی گویا کہ خوشبخت هستم که در زندگی خودش ثمرات و آثار کامیابی و کامانی خودش می‌کنم تو لہذا ما مسئولیت ما را خودمون می‌فهمیم ادا می‌کنیم لیکن ما هیچ فخر نمی‌کنیم که من این کردم اون کردم همه لطف خدا است ورنہ این اوضاع بود اونجا مقاومت و مزاحمت و عوام برخلاف و خواص و ذاکرین و مقررین و لیکن ثبات قدم چه نشده سال در پاکستان هستی؟ بله یعنی بعض در سنه 1960 من بنده برگشتم 1960 این که برکت خضاب بادی روزانه سراج بوسی نیو بودن 20 سال قبل شمارا در کراچی دیدہ بودنے شمار 20 تفید دائی دیدہ اللہ جمان چلے گفتم آقا اینا مولا برکت خدا پاس من کتاب میں زناب تا مخالفین نہ سنن کے ہی خیلے پیرا مارجود وضود ہم بیٹھی شما سنتون چه عدد اما خلا عمر بندہ در چیز 60 و 76 سال داری سنی نیست 76 بیش از اون سرحالی الحمدللہ علی کل حال یہ لطف خداوندی از ورنہ اصول سیاحت و افضان سیاحت ہمارا چیز ماقا کتابای فقهی هم داری؟ بله قوانین الشریعہ فی فقه الجعفریہ مفصل کتاب در 2 مجلد استدلالیه بله نه در آخر اونجا ضرورت است که بعد اردو نوشته بشه ولی ينذر قوم الله وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه تفسیر ہم نوشتہ بندہ فیضان الرحمان فی تفسیر القرآن وسائل الشیعہ ترجمہ کرنا 10 جلد اون در تفسیر ہر سے جو شما دیده بودید؟ انشاءاللہ یعنی بازار هست؟
بله در بازار پاکستان اینجا بنده بعد بس فرستم لیکن हमें तो नहीं थोड़ा बहुत सब पर होता अजीजान की बात के दार चीजें ले मेरी भी जाने के दार बात चीजें पर मीगिरा फलानी रब ले तो मान इंशाल्लाह मान में फरिश्ता जीरो दार सराजन फरूला पाकिस्तान इंशाल्लाह अभी के वसाइल उसी का बंदा तर्जुमा कर तो बले 20 के याद बचा मुझे जरा बाकी नोट मुझे लेकिन बंदा آثار زیاد دارن اونجا آثار خیلی زیاد نه یک نوع همچنان نبوغی درشون بس فضل خداوندی اگر بنده هیچ تدریس و تصریف و تعریف و تقریر و خدمت و این همه رو محفوظات بسیار زیادی داره حتی محفوظات فارسی زیادی داره ما نداریم اشعار و دیوان‌های فارسی زیاد جا بله بعضی کتاب‌های در کتابخانه اگه من اشعار منت منے کی خدمت سلطان ہمیں کو ایمان کی منت روشناس کے خدمت گزار یمنونا آما داستانونا یمنونا علی کان اسلام بللہ لا تمنوا علی اسلامکم بللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان ما بات کی آرام بکنے بچوں کے غلام بکنے کیوں توفیق دے ورنہ ما هیچ عربی محصولات چی نداریم بله اونجا که الحمدلله عربی خیلی اونجا خوانده بودیم بعد نجف رفته با خدمت اساتید بزرگ چاپ شده الان اون اجازات با اساتید بزرگ آقای حکیم و آقای خوی و آقای خمینی من اجازت دارم وقت لیشون در نجف چاپ هم شده بله اون یک اجازت ایسا بیٹھے نہیں وہ ذرے نامی خدمت ہی پہنچا دے بہن ہے وہ رسالہ پر کل ہے حرمت اشتراشی هم داریم بله بله حرمت اشتراشی قرآن و سنت کی روشنی میں یعنی در یہ کلام میں اس طرح ہوتا ہے موضوع کا دین اسلام اصلی تھی یہ اسرائیل اسلام میں رسمی مقصد جوائر سنی ہے صادق البراء فی مقصد تحقیقات فریقین در وقت قیام در نجف نوشتم علماء اعلام تقریضان اللہ تعالی خیرے تشکر ما ایشون قطب در واقع تفکر پاکستان هستن علامه رهبری میکنن باید بر اساس این دو شخصیت تحولات رو انشاءالله باید همداری میکنن این روز جا اینجا مصابہ شد بکاز اول روزے کی تشکیل شدہ وہ تحریک نفاذ کی گئی جاتی آج روز اول اندہ حملہ ہما قائدین آغا مفتی جعفر حسین و قائد شہید و ان قائد سید زاہد رحمتی کو اللہ فرمان کو من کرنا مخلوص نیت کون زانا من بناتا کون راسل ما اکم نشک منا انا جلومی گزانے میوین مقصد ما آمد یا قصد ترغیز مولانا شهیدار حسین الحسینی ایشون همراه شهیدار حسین الحسینی در شیوع بودن و ملاقات خصوصی حضرت امام داشتیم ہم افسانہ اعلیٰ افسانہ بات مالیچ برای جام دارن برای جام دارن تدریس هم داریم در بله الحمدلله یک مدرسه بزرگ داریم مدرسه سلطان المدارس الاسلامیه برای طالبات داریم داره اون عقیل جامعه علمیه عقیل بنی هاشم
ये बनाया तरगम सुल्तान तस्वीर किताब तो उन्हें मजबूर हम जगह इंजा नजरुद्दीन आलमी जाबे इधर मराजे तो उन्हें नमी तो उन्हें के तरगम जीले मिंबर कर जीले मुझे नाज़ तो दिफाम हमें तो और अज़ूना के मुफ्तदीन और मुखर्रबीन दीन तकरीबी गुना लाए हमारे जवाब ना شما قوم درس خوندید؟ در قم بله. نه مستقیم نجات مستقیم کتاب بردارید بعد از این میگیریم ولی به خدمت شما میرسن چون کم دارم بله الان اینها فقط هم یه دونه بعد میگیریم خوب اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد على محمد على